ردبول پرطرفدارترین نوشیدنی انرژیزا توی دنیاست و هر سال بیشتر از تعداد آدم‌های روی کره زمین داره قوطی نوشابه میفروشه. اما یه برند نوشابه که اول کار بازار هدفش کارگرهای تایلندی بودن، چطور تونسته خودش رو اینطوری توی دنیا مطرح بکنه؟ برندی که اگر الان اینستاگرامش رو چک بکنید توش همه چی میبینید جز نوشابه انرژیزا. سلام، من رضا توکلی ام و این قسمت فوربو درباره بیزنس پلن یا طرح کسب و کاره، ولی میخوام در حین بررسی اون از استراتژی های برند شماره 1 نوشابه انرژیزا هم صحبت کنم. اگر دوست داشتید ویدیوهای بیشتری در مورد موضوعات کسب و کار رو ببینید، حتما کانال فوربو رو دنبال داشته باشید. خب، بیزنس پلن یا همون طرح کسب و کار یکی از پیش نیازهای ما برای شروع یک کار جدید میتونه باشه. اگر بخوایم تنهایی یا توی یه تیم کوچیک کار بکنیم، طبیعتاً اهمیتش اونقدر زیاد نیست. منظورم درست کردنشه، وگرنه محتویاتی که توش هست رو باید حتما قبل از شروع هر کاری بهشون فکر کرده باشیم. اما کاربرد بیزنس پلن اونجایی هست که شما بخواید کسب و کار خودتون رو به کسی یا شرکتی پرزنت کنید، یعنی توی یه چارچوب خیلی درست حسابی و رسمی بخواید کسب و کارتون رو ارائه بدید. اون موقع باید بیزنس پلن خیلی تمیز داشته باشید، تمیز و کاملی داشته باشید و اون رو ارائه بدید. شایلو یوویدا و دیتریش ماتشیتس بنیانگذارهای ردبول هستند. اونا به صورت شریکی با هم توی سال 1984 توی اتریش شرکت ردبول رو تأسیس کردن، شرکتی برای تولید نوشابه انرژیزا با برند ردبول. اما داستان شکل‌گیری ردبول به حدود 10 سال قبل از این تاریخ برمیگرده. شایلو یوویدا تحصیلات دانشگاهی نداشت و پدر و مادرش مهاجرهای چینی بودن که به تایلند اومده بودن. اوضاع خوبی طبیعتاً وجود نداشته و شایلو مجبور بوده که از همون روزهای اول کار بکنه و از این داستانا. کاری به این بخشش نداریم. میگذره و شایلو یوویدا تصمیم میگیره که بره به بانکوک پایتخت تایلند. اونجا هم توی دوران جوانی خودش کلی کار میکنه تا اینکه وارد حوزه صنایع دارویی میشه و مواد آرایشی بهداشتی وارد میکنه، ترکیب میکنه، توزیع میکنه و به نوعی میشه گفت که یه جور شرکت داروسازی رو ایجاد میکنه، رشد میکنه، سود میکنه و موفق میشه تا شرایط برای در واقع شروع یه خلاقیت جدید ایجاد بشه. اینجا شایلو یوویدا تصمیم مهمی رو میگیره و یه کار مهمی رو انجام میده. یه نوشیدنی درست میکنه به اسم کراتینگ دانگ که دقیقاً همون ردبول توی زبان انگلیسی میشه. یه نوشیدنی انرژیزا برای افزایش انرژی کارگرهای تایلندی. کسایی که قرار تایم زیادی کار کنن میتونن این رو بخورن و انرژی بگیرن و بیشتر کار کنن و سر حال باشن و از اینجور حرفا. چه زمانی کراتینگ دانگ اومد؟ 1976، همون سالی که اسکورسیزی فیلم راننده تاکسی رو ساخت. میشه حدود سال 54-55 تقویم شمسی ما. اون موقع در واقع چیزی به اسم نوشیدنی انرژیزا یا انرژی درینک مطرح نیست. کراتینگ دانگ مثل یه جور شربت تقویتی مکملی طور داره به فروش میره. کجا؟ توی داروخونه. ولی موفق میشه و میتونه توی تایلند طرفدارای زیادی پیدا بکنه و به کشورهای دیگه هم راه پیدا بکنه. دلیلش دو چیزی بود که توی بیزنس پلن باید موقع شروع کسب و کار در نظرشون بگیریم. بریم حالا یکم با بیزنس پلن آشنا بشیم، بعد دوباره برمیگردیم به داستان شایلو یوویدا و کراتینگ دانگ و ردبول. خب، همونطور که گفتم بیزنس پلن بخش‌های مختلفی داره که توی هر بخش باید در یک حوزه کسب و کار خودمون رو شرح بدیم و ساختارش رو مشخص بکنیم. اولین بخش توی بیزنس پلن بخش توضیحات کسب و کار ما میشه. توضیحات کسب و کار یا بیزنس دیسکریپشن که باید توی اون جزئیات کسب و کارمون رو در واقع معرفی بکنیم و در موردش توضیح بدیم. جزئیاتی که میگم شامل 3 چیز اصلی میشه. اول اینکه تاریخچه کسب و کار شما چیه؟ توی چه وضعیتی قرار داره؟ اگر کسب و کارتون ادامه یک کسب و کار دیگه هست یا سابقه قبلا داشته، توی این بخش باید بهش اشاره بشه و همینطور وضعیت فعلی یا current state اون چیه؟ تو مرحله شروع کار هستید، فقط ایده‌ش رو دارید، MVP درست کردید، قبلا دارید درست میکنید، در واقع روش دارید وقت میذارید، دارید کاراشو انجام میدید. این موارد رو در واقع باید توی این بخش ذکر بکنید. اما 2 بخش مهمتر هم توی بخش توضیحات کسب و کار داریم که مربوط به میشن و ویژن میشن. مأموریت و چشم‌انداز کسب و کار رو توی قسمت‌های قبلی فوربو در موردش توضیح دادم که میتونید بالا یا پایین در واقع کلیک بکنید و ویدیوشو ببینید. مأموریت اون دلیل وجود کسب و کار شماست. چرا کسب و کار شما وجود داره؟ میخواد به چه چیزی برسه؟
اینا سوالاتی است که توی بخش میشن باید برای کسب و کارتون جوابش رو پیدا بکنید. ویژگی جوابهای بخش مأموریت اینه که مربوط به زمان حال یا آینده نزدیک هستن. الان چرا دارید این کار رو میکنید و میخواهید باهاش به چه چیزی برسید؟ توی داستانی که داشتم میگفتم، شایلو یوویدا نوشیدنی انرژیزا درست کرده بود و میخواست به کارگرهای تایلند و همینطور دانشجوها اون رو بفروشه. در واقع کسایی که نیاز داشتن تایم طولانی رو یه کار با انرژی انجام بدن. الان درست کردن نوشیدنی انرژیزا و ارائه اون به کارگرهای تایلند میتونه اون مأموریت کسب و کار شایلو یوویدا باشه، چیزی که در آینده نزدیک قراره اتفاق بیفته. حالا چشمانداز یا ویژن چیه؟ ویژن یا چشمانداز مربوط به اهداف بزرگ کسب و کار میشه، اون اهداف لانگ ترم به اصطلاح. کسب و کار شما قراره چه چیزی رو در آینده به دست بیاره، داره این کارها رو میکنه که در نهایت به کجا برسه، چه تأثیری روی چه قشری بذاره، چه تأثیری روی مردم بذاره، چه تأثیری روی صنعتی که توشه بذاره. یا به صورت خیلی کلی‌تر میتونیم بگیم مثلا قراره چه تأثیری روی خود این دنیا بذاره. اینا سوالاتی است که برای بخش ویژن مطرح است که خیلی اهداف بلند مدتن و اهدافی هستند که در آینده ما می‌خوایم بهشون برسیم. توی داستان ردبول تبدیل کردن اون نوشیدنی انرژیزا به یک نوشیدنی پرطرفدار توی دنیا و تاثیرگذاریش روی جوانها و همینطور ورزشکارها میتونه اون اهداف بزرگ شایلو یوویدا باشه. اما چطوری این اتفاق میفته؟ نوشیدنی که شایلو یوویدا به اسم کراتینگ دانگ درست کرده بود چطوری تونست تبدیل به ردبول فعلی بشه و تبدیل به پرطرفدارترین نوشیدنی انرژیزا توی دنیا بشه؟ دو بخش مهم دیگه توی بیزنس پلن هست، یکی مارکت ریسرچ و یکی مارکتینگ اند سیلز استراتژی، یعنی تحقیقات بازار و استراتژی های بازاریابی و فروش. توی داستان ردبول میخوام این دو مورد رو بررسی بکنم. یکی از زیر مجموعه های تحقیقات بازار که باید حواسمون بهش باشه مربوط به آنالیز شرایط کلی بازار توی اون حوزه‌ای که داریم کار میکنیم هست. برای نوشیدنی کراتینگ دانگ عملاً بازاری وجود نداشت. اون چیزی که بعداً ساخته شد به عنوان نوشیدنی انرژیزا بازاری نداشت. اما یکی از موارد دیگه توی همین بخش در واقع مارکت ریسرچ، بررسی پتانسیل رشد بازار هست. یعنی شما باید با بررسی‌هایی که انجام میدید روندها یا مارکت ترندزها و پتانسیل رشد گروت پتانسیل رو هم بررسی بکنید. دلیل اینکه همون نوشیدنی کراتینگ دانگ تونست توی تایلند پرطرفدار بشه و بعداً به هنگ کنگ و سنگاپور و کشورهای دیگه هم صادر بشه و موفق بشه مربوط به اون پتانسیل بازار میشه. مربوط در واقع دلیلش برمیگرده به پتانسیل بازار. یه نکته مهم، ما الان داریم از آخر به اول نگاه میکنیم، یعنی داستان ردبول رو میدونیم و دیدیم که چی شده، حالا داریم ارتباطش میدیم به بخش‌های مختلف بیزینس پلن. لزوما بیزینس پلن ها اینقدر با جزئیات و دقیق آینده رو پیش بینی نمیکنن. واسه همینه که میگم مثلا در بخش ویژن اهداف خیلی بلند مدت و لانگ ترمن. حالا پتانسیل بازار توی داستان ما چیه؟ تایلند در دوران صنعتی شدن بود، در دوران رشد اقتصادی بود و طبیعتاً کارگرها و طبقه کارگر جامعه داشت بیشتر میشد. این یعنی گروهی که از اول هدف گذاری شده بودن برای محصول داشتن بیشتر میشدن و این باعث شد که مشتری های این نوشیدنی هم روز به روز بیشتر بشه. این یعنی قدرت پتانسیل بازار. بررسی رقبا و مشخص کردن بازار هدف یا تارگت مارکت هم یکی دیگه از بخش‌های تحقیقات بازار هست. در مورد بازار هدف هم یه ویدیو توی کانال داشتیم که لینکش این بالا و این پایین هست. اما همه اینا به تنهایی کافی نیست. روش‌های مارکتینگ یا همون بازاریابی و فروش هم اهمیت داره، کاری که ردبول فعلی و همینطور کراتینگ دانگ اون زمان خیلی خوب بلدش بود. بریم سراغ استراتژی ها و روش های بازاریابی و فروش. یکی از استراتژی هایی که اون زمان شایلو یوویدا برای کراتینگ دانگ انجام میداد که بتونه نوشیدنیش رو بین طبقه کارگر معرفی بکنه این بود که به صورت رایگان برای کارخونه های مختلف و کارگرهای مختلف و راننده های کامیون نمونه میفرستاد و بین اونا پخش میکرد تا استفاده بکنن. و چون کارشون طوری بود که انرژی زیادی رو مجبور بودن صرف کنن، طبیعتاً از یک نوشیدنی که بتونه بهشون انرژی بیشتر بده استقبال میکردن. نوشیدنی کراتینگ دانگ لوگوی خیلی خوبی هم داشت، طوری که هنوز هم در واقع ردبول فعلی داره ازش استفاده میکنه. 2 گاو نر قرمز که نشون دهنده قدرت هستن روی لوگو در واقع قرار دارن و پشت اونا هم یک دایره زرد هست که همون خورشیده و برای کراتینگ دانگ نماد انرژی بود.
از این لوگو به خوبی توی روش‌های مارکتینگ شرکت هم استفاده شد. یکی دیگه از استراتژی‌های مهم کراکینگ دانگ اسپانسرشیپ مسابقات بوکس تایلند بود. یعنی می اومدن حامی مسابقات بوکس می شدن و لوگو و نوشیدنی خودشون رو اینطوری به واسطه مسابقه پروموت میکردن و معرفیش میکردن. اینطوری ارتباط نوشیدنی انرژیزا با ورزش شکل گرفت و یک گروه مصرف کننده جدید، یک تارگت مارکت جدید، یک بازار هدف جدید برای این نوشیدنی شکل گرفت. در مورد جزئیات تعریف خود مارکتینگ هم یک ویدیوی دیگه من ضبط کردم که توی کانال هست و میتونید ببینیدش. اینجاست که اون نوشیدنی انرژیزا از یک چیز داروخونه‌ای تبدیل به یک نوشیدنی مثل بقیه نوشیدنی‌ها کنار بقیه مثلا بطری‌ها و شیشه‌ها توی سوپرمارکت‌های عادی میشه. طرفداراش همینطور بیشتر شدن و آدم‌های زیادی اون رو تست کردن. یکی از اون آدم‌ها یک فروشنده اتریشی به اسم دیتریش ماتشیتس بود. دیتریش ماتشیتس برای سفر کاری از اتریش به تایلند می اومده و پروازهای طبیعتاً طولانی رو پشت سر میذاشته. توی یکی از این پروازها از نوشیدنی کراکینگ دانگ میخوره و تاثیرش رو میگه که حس میکنه. یعنی میگه که خستگی سفرش رو واقعاً کم کرده بود این نوشیدنی. دیتریش ماتشیتس ایده‌ای به ذهنش میرسه. میبینه که توی آسیا این نوشیدنی همینطور داره در واقع مطرح میشه ولی توی غرب هنوز خبری ازش نیست. فرصت خوبیه که همچین چیزی رو توی اروپا و آمریکا هم وارد بکنیم. اون با خود شایلو یوویدا صحبت میکنه و متقاعدش میکنه که کسب و کارش رو ول بکنه و بیاد اتریش و با هم شرکت جدیدی رو تأسیس بکنن و نوشیدنی انرژیزا بسازن و بفروشن. اینطوری میشه که توی سال 1984 شرکت ردبول شکل میگیره با همون ترکیب، با همون لوگو، ولی با اسم انگلیسی ردبول. Red Bull gives you wings. به مرور تغییراتی هم توی ترکیب و شکل ظاهری ردبول ایجاد میشه که یکی از مهمتریناش تغییر بطری شیشه‌ای به قوطی فلزی استوانی باریکی است که هنوز هم داره ازش استفاده میشه. توی بیزینس پلان بعد از تحقیقات بازار یه بخشی داریم به اسم پروداکت اور سرویسز که توش باید اون محصول و یا سرویس و خدماتی که میخواید ارائه بدیم رو بیایم در واقع به شکل کامل توضیح بدیم. یکی از ویژگی‌هایی که داره اینه که باید بگیم که محصولی که ما داریم چه مشکلی رو قراره برطرف کنه، اصلا چه مشکلی رو شناسایی کرده که حالا میخواد بیاد اون رو رفع بکنه، در مقایسه با محصولات و سرویس‌های کسب و کارهای دیگه چه ویژگی‌ها و چه مزیت‌هایی داره. ردبول داستان ما خودش شروع کننده یک جریان بود و بعد از ردبول بود که نوشیدنی انرژیزا در واقع طرفدار پیدا کرد و کلا تبدیل به یک نوع نوشیدنی عادی بین بقیه نوشیدنی‌های مغازه‌ها و فروشگاه‌ها شد. یکم از روش‌های استراتژی کراکینگ دانگ گفتم، اما بریم با روش‌های استراتژی ردبول آشنا بشیم. توی بیزینس پلان باید یک برنامه برای معرفی کردن بیزینس خودتون داشته باشید. اینکه چطوری قراره کسب و کار شما به بازار هدفتون معرفی بشه، کجا فرصت خوبیه که بتونید جلوی چشم مخاطبین ظاهر بشید، چه استراتژی رو میخواید برای ورود به بازار و فروش داشته باشید، کانال‌های فروش شما چیه، از کجا میخواید مشتری پیدا بکنید. اینا سوالاتی است که توی بخش مارکتینگ اند سیلز استراتژی توی بیزنس پلان باید بهش فکر کنید. ردبول حالا چیکار کرد؟ دیتریش ماتشیتس، اون کسی که از اتریش اومد در واقع تایلند و با شایلو یوویدا شرکت ردبول رو تأسیس کردن، علاقه زیادی به ورزش داشت. اونم نه هر ورزشی، ورزش‌های مخاطره آمیز یا چیزی که بهش اکستریم اسپورت گفته میشه، مثلا اسکیت بورد، دوچرخه سواری‌های BMX فری استایل، در واقع صخره‌نوردی، مثلا پرش از ارتفاع، دره‌نوردی، غارنوردی، بانجی جامپینگ های مختلف. اینا میشن اکستریم اسپورت. طبیعتاً ورزش‌هایی هستن که خطرات زیادی دارن و هیجان زیادی رو هم لازم دارن، نیاز به قدرت و انرژی دارن. کاری که کرد این بود که اومد اسپانسر خیلی از این ورزش‌ها شد. بعدن خودش ورود پیدا کرد به مسابقات ورزشی که یکی از شناخته شده ترین هاش ردبول ریسینگ هست که یک تیم مسابقه توی در واقع فرمول 1 شرکت میکنه و تیم موفقی هم حساب میشه و کلی قهرمانی داره.
بعدن تیم فوتبال را انداختن. باشگاه فوتبال ردبول سالزبورگ یه تیم فوتبال حرفه‌ای توی اتریشه. باشگاه فوتبال نیویورک ردبولز رو هم دوباره درست کردن توی آمریکا و توی لیگ فوتبال آمریکا بازی میکنه. فوتبال در واقع ساکر، نه فوتبال آمریکایی. ردبول مالک باشگاه لایپزیگ توی آلمان هم هست. اول اسمش هم یک ردبول داشت ولی به خاطر قوانین بوندسلیگای آلمان مجبور شدن که ردبولش رو حذف بکنن، ولی توی لوگوی باشگاه هنوز شمایلی از لوگوی ردبول وجود داره. توی اینترو این قسمت گفتم که اگر برید اینستاگرام ردبول رو ببینید توش هر چیزی میبینید بجز نوشیدنی انرژیزا. این روش مارکتینگ هوشمندانه‌ای بود که ردبول داشته. اومده جاهایی ورود پیدا کرده که بازار هدفش طرفدارشن. میخواد جوانهای ورزشکار رو جذب کنه. نمیاد بگه که نوشیدنی من برای ورزشکارا خوبه و بیایید مثلا مصرف کنید و بخورید. میاد کل مسابقاتی که اونا دنبال میکنن رو اسپانسر میشه و اینطوری محصول خودش رو معرفی میکنه. اسپانسر شدن هم قبلا بیشتر اتفاق میافتاد. الان خود ردبول به قدرتی رسیده که برگزار کننده این مسابقات هم هست و همونطور که گفتم تیمای فوتبالی داره که همین الان توی لیگای اصلی کشورهای مختلف دارن بازی میکنن. این از مارکتینگ ردبول. بیاین بریم دوباره سراغ بیزنس پلان. بعد از بیزنس دیسکریپشن و مارکت ریسرچ و پروداکت اور سرویسز و مارکتینگ اند سیلز استراتژی میرسیم به ساختار مدیریتی یا منیجمنت. توی این بخش باید نقش اعضای تیم و اعضای کسب و کار مشخص بشه. اینکه هر کسی داره چه کاری میکنه و هر کدوم از بخش‌های مربوط به بیزنس پلانی که توضیح دادم رو در واقع چه کسی داره جلو میبره. بخش بعدی توی بیزنس پلان مربوط به طرح مالی یا فاینانشال پلان میشه. وقتی که دیتریش ماتشیتس و شایلو یوویدا میخواستن شرکت ردبول رو تأسیس بکنن، هر کدوم 49% سهام برداشتن به واسطه اینکه هر کدوم $500,000 پول با خودشون وسط آورده بودن و 2% هم سهم به پسر بزرگ شایلو یوویدا در واقع رسید. مشخص کردن سهام و جریان مالی چیزی است که توی این بخش باید بهش توجه بشه. همچنین اگر قرار جذب سرمایه انجام بشه، اون پولی که نیاز هست در واقع به کسب و کار تزریق بشه و دلیلش و اون جایی که قرار هزینه بشه هم توی این بخش باید در واقع در موردش توضیح داده بشه. برنامه اجرایی یا ایمپلمنتیشن پلان یکی دیگه از بخشای بیزنس پلانه، جایی که شما باید تایملاین مسیری که میخواید پیش برید رو مشخص بکنید، نقطه گذاری بکنید در واقع و توی هر بازه از زمان بگید که میخواید به چه چیزهایی برسید. پروسه کاری شما چجوریه، با چه کسایی قراره همکاری داشته باشید، اگر در واقع یعنی اگر قراره که با کسب و کارهای مختلفی در ارتباط باشید و کسب و کار شما وابسته هست به یک سری کسب و کار دیگه، باید دقیقاً مشخص بکنید که چطوری و در چه زمانی قراره این همکاری ها انجام بشه. تحلیل ریسک و ریسک آنالیسیس رو هم در بخش آخر داریم که باید به ریسک ها و خطرهای احتمالی که ممکنه پیش بیاد فکر بکنیم و راه حلی رو براشون در نظر بگیریم، در واقع براشون آماده باشیم. اگر رقیب ما این کارو کرد ما چیکار بکنیم، اگر بازار اینطوری شد ما چیکار بکنیم. اینا مواردی است که توی این بخش باید در واقع بهشون فکر بکنیم. توی قسمت‌های دیگه فوربو با معرفی داستان‌های کسب و کارهای دیگه، بخش‌های دیگه بیزنس پلان رو هم دقیق‌تر بررسی می‌کنیم. مرسی که این ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید.